سلام، خیلی خوش اومدین به کانال آشپزی من. توی این ویدیو طرز تهیه یک غذای خوشمزه رو با شما به اشتراک میذارم. برای تهیه این غذا ابتدا یک عدد کدو سبز رو رنده میکنم. این غذا فوق‌العاده ساده و خوشمزه است. پیشنهاد میکنم که تا آخر ویدیو با من همراه باشید. بعد از اینکه کدو سبز رو رنده کردم داخل الک میریزم و مقداری نمک رو بهش اضافه میکنم. با قاشق هم میزنم تا اینکه نمک با تمامی قسمت ها مخلوط بشه. بعد از اینکه این کار انجام دادم برای 10 دقیقه تا 1 ربع کنار میذارم تا آب کدوها جدا بشه. حالا یک عدد هویج رو هم رنده می کنم. هویج رنده شده رو داخل یه ظرف می ریزم. به چند شاخه جعفری احتیاج داریم. برگ ها رو از ساقه جدا می کنم و ریز خردشون می کنم. حالا جعفری های خرد شده رو هم داخل ظرف می ریزم. یک عدد سیب زمینی رو هم رنده می کنم. دوستان سیب زمینی که من استفاده کردم متوسط بود. اگر سیب زمینیتون ریزه حتما از 2 عدد سیب زمینی استفاده کنید. آب سیب زمینی ها رو با دست می گیرم و داخل ظرف می ریزم. کدوهای رنده شده رو هم آبشون رو جدا می کنم و به بقیه مواد اضافه می کنم. 2 عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میشکنم و حالا 1 حب سیر رو داخل ظرف رنده می کنم. دیگه همه موادمون تکمیله. با اضافه کردن این سیر طعم این غذا واقعا چند برابر خوشمزه میشه. نمک، فلفل سیاه و پاپریکا اضافه می کنم و خوب همه مواد رو با هم مخلوط می کنم. دوستان من اولین باری که این غذا رو درست کردم همسر و پسرم خیلی دوست داشتن و همسرم از من خواست که هر شب این غذا رو براش درست کنم. برای انسجام بیشتر این مواد من 3 قاشق غذاخوری آرد اضافه کردم. بعد از اینکه مواد رو مخلوط کردید اگر دیدید مواد کوکوتون انسجام کافی رو نداره میتونید از مقدار بیشتری آرد استفاده کنید. حالا 1 پیمونه آرد رو داخل یه بشقاب میریزم و کامل پخش میکنم. تابه رو روی حرارت ملایم میذارم و مقداری روغن داخلش میریزم. من برای تفت دادن این غذام از روغن زیتون استفاده کردم. دست ها رو با روغن چرب می کنم و حالا از مواد مقداری بر می دارم و توی دست هام بهش شکل میدم. حالا داخل آرد میذارم و داخل آرد قوطه ورش می کنم طوری که تمام قسمت ها با آرد پوشیده بشه. آرد اضافی رو ازش جدا می کنم و حالا داخل تابه میذارم تا اینکه سرخ بشه. به همین ترتیب تمام مواد رو با دست بهش شکل میدم، داخل آرد میذارم و توی تابه روغن سرخ میکنم. این غذای سالم و خوشمزه رو میتونید برای شام سروش کنید. یه غذای بدون گوشت و مرغ و گیاهی و از همه مهمتر خوشمزه. حالا تا کوکوهامون سرخ بشه من یه سس فوق‌العاده خوشمزه برای این غذا درست میکنم. برای درست کردن این سس ابتدا چند شاخه شیوید رو به این شکل ریز خردش میکنم. اگر شیوید تازه نداشتید میتونید از شیوید خشک هم استفاده کنید. 3 قاشق غذاخوری ماست داخل ظرف میریزم. نمک، فلفل سیاه و پاپریکا رو بهش اضافه می کنم به همراه 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون. حالا خوب همه مواد رو با هم مخلوط می کنم.
میتونید به سستون سیر هم اضافه کنید. من چون داخل غذا اضافه کردم دیگه داخل سس سیر نزدم. یک طرف کوکوها که سرخ و طلایی شد برمیگردونم تا سمت دیگه شونم طلایی رنگ بشه. به همین سادگی این غذای خوشمزه رو میتونید درست کنید. کدو سبز یکی از سبزیجات ارزشمند هستش و این غذا میتونه برای کسایی که فشار خون بالایی دارن یه گزینه عالی باشه. خب اینم از غذای ساده و خوشمزه‌مون که آماده شد. حتما پیشنهاد میکنم درست کنید و در کنار عزیزانتون نوش جان کنید. ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید. اگر این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال آشپزی من رو سابسکرایب کنید.